خاله داره صدات میزنه. داداش فرهان، من معذرت میخوام. من از کارم واقعا خجالت زدم. منو داداش کوچیکتون فرض کنید و ببخشید. برای عذرخواهی خیلی دیر نیست؟ داداش شجاعتشو نداشتم باهاتون حرف بزنم، وگرنه خیلی وقت پیش معذرت میخواستم. همین که اشتباهتو فهمیدی خودش خیلیه. امیدوارم از این به بعد همچین اشتباهی ازت سر نزنی. باشه. یه لحظه. خب تو برو، من میام الان. الو تارا، بگو. الو، شماها کی برمیگردین؟ ما تا چند دقیقه دیگه راه میفتیم. چرا؟ صدات خوب به نظر نمیرسه. فرهان برقای خونه رفته. نه یه چراغ و نه یه شمع تونستم پیدا کنم و شارژ گوشیم هم داره تموم میشه. هر لحظه ممکنه خاموش بشه. شماها کی برمیگردین؟ زودتر میاین؟ نگران نباش، ما الان راه میفتیم. لازم نیست بترسی. باشه؟ باشه. بریم مادر، بریم خونه. هیچکی جای نمیره. همتون همینجا بمونید. همینجا بمونیم؟ اما مادر، ماشاءالله حال خاله خیلی خوب به نظر میرسه. البته اگه زرین بخواد میتونه پیششون بمونه، حتی باید بمونه. اما من و شما باید بریم خونه. آبجی شما بهش بگید اون امشب همینجا بمونه. خب پسرم، خالت اینقدر اصرار داره، خب میمونیم دیگه. پس یه کاری میکنیم. شما زرین اینجا بمونید، من میرم خونه. خدا نگهدارتون. این فرهان کجا رفت؟ دخترم تارا و بچه توی خونه تنها بودن، واسه همین رفت. تارا و بچه؟ اما چرا زود رفت؟ آبجی شما چایتون رو بخورید. فرهان! تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که همزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا همزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. فرهان؟ آره منم. معذرت میخوام.
خیلی وقتی دارم بهش زنگ میزنم بر نمیداره. خب چه نیازیه زنگ بزنی دخترم؟ من دلم شور میزنه خاله. نمیدونم خونه رسیدی یا نه. حتما رسیده، تو نگران نباش. باشه، اگه تلفنشو نمیتونه برداره پیاممو که میتونه جواب بده. حالا جواب پیامت هم میده. در ضمن تو برو به نصرت سر بزن، اونو تنها گذاشتی. برو ببین به چیزی نیاز داره یا نه. منم الان میام، اول نمازمو بخونم. باشه ببینم تا کی جواب نمیده. این اشتباهه. فرهان فقط شوهر زرینه. همونطور که اون همسر آقا بزرگه، همونطورم شما همسرش هستی و هر اتفاقی که افتاده خودت رو براش مقصر نتونید و توی زندگی آقا بزرگ جاپاتون رو محکم کنید. خدایا من چرا اینقدر خودخواهانه فکر میکنم؟ लोग बड़े बेदर्दी रूह में कालक भर दे सच्चा साईं बख्शे जान है रब रब कर दी रब्बा मेरे हाल दा महरम तू आ मुझे पार लगा चखाद तू जब मांगू तब भर दे झोली रहमत देखूं तेरी मैं कोई छू लूं इश्क किनारा किस्मत जाने मेरी दिला विच شما لباساتون رو عوض نکردین؟ همینجوری خوابیده بودین؟ فرهان لطفاً بیخیال شین. فقط آروم باش. من توی اتاق خودم میمونم. اگه بازم برقا رفت نیاز نیست نگران باشی. یه لحظه امشب میتونین اینجا بمونین؟